تنها در جنگل‌ها و کوهستان‌های دورافتاده قطب شمال 4 شرکت کننده باید به مدت 10 روز بدون آب و غذا توی سخت‌ترین شرایط برای بقا در مقابل طبیعت وحشی و جانوران درنده تلاش کنند. در گروه‌های 2 نفره بدون حضور تیم فیلمبرداری، بدون تماس با همدیگه و کاملا عایق از دنیای بیرون. در پایان روز 10 تیمی که همچنان توی چالش باشه و به مقصد مشخص شده برسه برنده این چالشه. انسان در مقابل طبیعت، قطب شمال. سرم گیج داره میره، ولی انگشتای پاهامو حس نمی‌کنم. کمردرد شدید دارم. شکمم خالیه و دیگه ما واقعا مثل روز اول و دوم نیستیم دیگه، هیچی برای از دست دادن نداریم. هیچ آقا شرایطو میبینی دیگه، کم بریم استراحت کنیم. چی بگم خواهش؟ قبل از اینکه سریال اصلی شروع بشه یه تشکر ویژه میکنیم از یوسی تتو که اسپانسرینگ امسال ما رو بر عهده گرفت. اگه توی آلمان زندگی میکنید و دنبال یکی از بهترین استودیوهای تتو هستید، حتما به یوسی تتو توی برلین سر بزنید. و اگرم توی ایران هستید و دنبال یه طرح تتو خفن هستید، حتما به اینستاگرامشون پیام بدید و طرح خودتون رو به صورت رایگان تا آخر امسال باهاشون طراحی کنید. ممنون از حمایتاتون و ممنون از یوسی تتو. بریم برای ادامه سریال. بچه مثل اینکه باد اینجا ما رو نگه میکنه. الان 1-2 ساعته که باد خیلی شدید داره میاد. این سمت پرنبار باز شد که من دوباره بستم ولی باد خیلی شدید. فیفی هم خوابه، خدا رو شکر ازش پرسیدم که سردش یا نه. نه اوکی هم، خدا رو شکر. بازم صبحتون بخیر بچه‌ها. اول صبح ما مشکل بادو داشتیم که سرویسمون کرد. الان مشکل بارونه داریم. این بالا یه ذره بازه، قشنگ بارون داره میاد میخوره تو سر من. خوب خوابیدی فیفی؟ بد نبود، ولی بلند شدم بالا کیسه خوابم و داشتم خیس شده. صد سر بارونم بد نمیاد که پاشیم بریم، مسیر زیاد مونده. بعد 2 شب، بعد 2 روز دیگه میمونه. ابرا خیلی زیاده. ابرا بچه‌ها بیش از حد زیادن. خودتون ببینید، یعنی هولی شت. فکر نکنم تا یه ساعت دیگه اینا بارون بند بیاد. الان اگه پاشیم من مشکلی با بارون ندارم، با اینکه شلوارم زده بارونی نیست، ولی تا بخوایم وسیله رو جمع کنیم از بس بارونش زیاده که کل کیسه خواب و زندگیمون رو خیس میکنه. از این طرفم بعض گشنگی دارم میمیرم، اصلا نای بلند شدن رو ندارم، اصلا گیجم. آقا الان برای اینکه بارون داریم بادم بهش اضافه شد، باد شدید. میبینی؟ بچه‌ها کفش من بیرون بوده دیشب، خیسه کفشای فیفی هم خیسه. به زور کیسه خوابا رو جمع کردیم و اصلا شرایط خیلی بده. امروز بدترین روزمونه، شرایط بیش از حد بده. فیفی همه چی اوکیه، نگران نباش. فقط 2 روز مونده فیفی، فقط 2 روز. یه ذره دیگه میرسیم. امروز روز 8 میدونم، منم خسته شدم. شانس بس خراب بود، یه لحظه برد بیاد. ما به وسیله آموزش داریم. لباس داریم
داریم پاره میشیم تو این وضعیت. هولی شت، خیسه سوار منم بارونی نیست. توی طبیعت بکر سوئد مثل سگ داریم پاره میشیم. گشنمونه، روز 8مه داریم پاره میشیم. من ریدم تو این طبیعت، داریم واقعا پاره میشیم. خیسیم، سرده، یخه، گشنمونه. چیکار کنیم دیگه؟ این بارون هم بد نمیاد. این هم از مسیرمون بارون زده، همه جا خیسه. کل مسیر من الان اینجوریه. وای خدا کنه از رودخونه نباید بگذریم، اگر رودخونه هم تا زانو پر از آب الان. بچه نه آو من خمیشم از آب میچکه. بچه امیدوارم که ما رو بتونید درست ببینید. ما از اون موقعی که دوربین رو قطع کردیم اینقدر اومدیم تا رسیدیم به چند تا درخت از اون کوه لعنتی اومدیم پایین. هنوز داره بارون میاد. اینم از مسیر ماست. خدا رو شکر این کوه لعنتی که پشت سر اون بود اون مسیر لعنتی تموم شد. و قبل از اینکه بریم نمیدونم چقدر دیگه تا مقصد مونده، ولی زیاد نمونده. ولی ما صبح از خواب بلند شدیم از وقت شرایط بد بود که فقط باید میرفتیم. من تو اون بارون کل زندگیم خیسه، حتی شورتم هم الان خیسه. کل زندگیم زیر کاپشن، روی کاپشن. بعد دوتا کفشام انگار مثلا توشون 2 لیتر آبه. تو هم اینجوری؟ آره دستشان بگیر. آره ولی اینو آوردم. باش کنم یه چاره نداریم بچه ها، انرژی میخوایم. آخرین ترمایمونه، آخرین انرژی که ما قرار بگیریم و دستان حس نداره. من باز کنم. اوه دستان گیر کردیم، خب نمیتونم بهش کنم. ما اگه امروز اینو بخوریم فردا هم کل روز هیچی نمیخوریم. باید بریم. بعد هر چه سریعتر بخوریمش و تا جایی که میتونیم مسیر بریم، وگرنه نمیرسیم و چارشون بیاریم. وای چقدر چسبید. برای من مزه طول کبابو داشت. الان باید آب بخوریم تا معده‌مون سیر شه. آماده مسیری؟ آماده نباشی هم باید بریم. مجبوریم باید بریم. بچه من دوربینم میذارم توی کاپشنم که در اون حد آب توش نره، چون که گوپرو تو دست منه. درب مموریشو عوض کردم و دیگه ضد آب نیست. بعد از 8 روز اینا بیشترین تعداد درختایی هستن که دارم میبینم. یعنی 8 روز ما این همه درخت ندیده بودیم. هولی شت. نشونه خیلی خوبیه، یعنی داریم به مقصد نزدیکشیم. من امروز تا جون دارم میخوام برم، نمیشه نرم. الان شرایط بقای واقعی نمیشه نرم. اگه بایستیم به خاطر باد و بارون یخ میزنه، تا شب میمیریم. مجبوریم بریم، هیچ کاری نمیتونیم بکنیم. هیچ جایی هم پناه نداریم که بخوایم بریم زیرش پناه بگیریم. حتی این درختان به ما اونقدر پناه نمیدن. همه کاری که باید بکنیم اینه که فقط باید بریم. اینقدر باید بریم تا نزدیک بشیم به مقصد، یه جای خوب پیدا کنیم، آب بارون بهمون نخوره، بتونیم خودمون خوش کنیم. راه دیگه نداریم. کفشامون هم که خیسه،
بیا سعی کن با یه پات بیای. برو اوکی. کفشات خیسه دیگه. چی داریم برای از دست دادن؟ خب تمام. حالم داره از زندگی. دیگه ما واقعا مثل روز اول و دوم نیستیم دیگه. هیچی برای از دست دادن نداریم. هیچ. حتی دوربینمون هم داره به فنا میره. هیچی. این کیفی هم که رو سینه من بود توش پر از پاور بانک و اون یکی دوربین هم بود که اونم برداشتم تو کولمه. اونم خیس شده بود. فقط امیدوارم که وسیله برقیمون و تجهیزات دوربین خراب نشده باشه. یکی در چه حالی؟ چی نمیتونم بچرخم. در چه حالی؟ هم یخیزم چون خیسیم باد میاد. بچه ما همین الان امروز یه کوچو انرژی گرفتیم. خدا رو شکر. هیچ راه دیگه ای نداریم جز رفتن. Let's go. یا میمیریم یا میرسیم. درسته یا نه؟ میرسیم. بزن خرش. بگو میرسیم. بگو میرسیم. یواش. میرسیم. یی. Let's go. آقا بذارید یه چیزو بهتون نشون بدم. به نظر شما این جای چیه؟ دلش میخوره جای پنجه‌های خرس باشه. یه خرسی که تقریبا نوجوان باشه. زیاد بزرگ نباشه. و اینجا که ما هستیم خودتون ببینید جنگل داره. چی؟ تازه هم هست. یس. به ما گفته بودن که دقیقاً تا همون مسیری که آخر چالش دارید میایید این ما 2 تا خرس دیده بودن، ولی گفتن که اصلا خیلی باید احتیاط کنید. بچه این مسیریه که ما داریم میریم. خدا وکیلی. یعنی کل مسیر همینه. کل مسیر. من الان یه کوچولو بارون قطع کرد. ما میشینیم یه کوچولو استراحت کنیم باد و بارون شروع میشه. نمیفهم چرا. چه شانسیه که ما داریم. گروه آلفا بدشانس ترین گروه روی زمین ولی قوی ترین. خدا شاهده مسیر ما رو نگاه کن. اصلا افتضاحه. کل مسیر کل مسیرمون همین. هرچی اومدیم هرچی هم داریم میریم. دارم روانی میشم. خسته شدم دیگه. هرچی میریم نمیرسیم. آقا بالاخره یه ذره آفتاب در اومد با اینکه ابریه، ولی اینجا خیلی خوشگله. ببین. خب آقا ما نزدیک شدیم به مقصد پایان چالش. میشه باورت میشه؟ خیلی خوشگله. بچه‌ها تقریبا 1.5 تا 2 کیلومتر دیگه مونده تا پایان چالش و یه جا خیلی خوبم پیدا کردیم. دقیقاً همینجا به نظر من بهترین جا برای کمپه. یعنی ما هر شب پناهگاهمون رو به سنگ بستیم. آره اینجا موکه. ما هر شب پناهگاهمون رو با سنگ بستیم. ولی امشب میتونیم بالاخره به درخت ببندیم چون که اینجا پر از درخته. هولی شیت. به نظرم تا بارون نمیاد بریم لباسامون رو عوض کنیم چون آره میتونیم. آبم. من دارم یخ میزنم. پناهگاه رو میزنیم دیگه داخلش دوباره خیس نشه. با وجود اینکه همه چیمون خیسه. توش خیس نمیشه ولی به نظر من بهترین کار همینه که الان بریم لباسامون رو عوض کنیم چون که الان اگه یه جا ثابت بخوایم وایسیم پناهگاه رو بسازیم یخ میزنیم. عوض که کردیم کفشمون رو در بیاریم یه ذره بدنمون که ریلکس شد بعد شروع کنیم با پناهگاه رو بسازیم چون هنوز هوام روشنه خیلی وقت داریم. ببین بعدش من فقط میخوام برم تو پناهگاه مستقیم میخوام بخوابم. خیلی خسته‌ایم بچه‌ها. امروز به خاطر اینکه تون مایا رو خوردیم بعد گفتیم هرچی انرژی گرفتیم و راه بیایم. بعد خیلی راه همین کارم کردیم. سرویس شدیم خدایی. بعد چون که مسیرمون هم خیلی بد بود. نگاه کن دیگه لباسای من. سرویس واقعا سرویس شدیم. آره خیلی. خب آقا ما لباسامون رو عوض کردیم. البته لباسامون که چیه من شورتمو عوض کردم. دوباره شورت قدیمی رو پوشیدم. اون خشک بود خدا رو شکر و این شلوار رو پوشیدم که اینم هنوز خشک نیست. پایینش خیسه. هنوز از دفعه قبلی که خیس شده بود یه ذره خیس مونده بود. و فیفی هم لباساشو عوض کرده. فیفی الان چه حسی داری لباساتو عوض کردی؟ حس خوبی دارم ولی کاپشنم هنوز خیسه. اینو پوشیدم دوباره در خیس. من الان دارم یخ میزنم چون تیشرتم هنوز خیسه. دستکشم هنوز آب میچکه. الان کفشم هم همچنین قروش میکنه و این سری که من جوراب ندارم. این کفش بدون جوراب دارم پام میکنم. به
سری چادر رو بزنیم. سری چادر رو بزنیم. آره کم کم داره دیر میشه. خیلی امروز مسیر اومدیم اصلا باورم نمیشه. باورت میشه؟ خیلی خوشحالم. ولی خب پس فردا تمام میشه. خیلی خستم. یه پناهگاه میسازیم. خیلی خستم، خیلی خوشحالم. آره. یه حس من همچین. ببین مبهمی دارم. من دوست دارم فقط پناهگاه امشب بسازیم، بریم تو پناهگاه، من برم تو کیسه خواب، پاهم خشک بشه، خودم خشک بشم. کنه بارون نیاد دوباره. همین تنها آرزوم اینه. بعد یه چیز بهت بگم، یه پناهگاه الان میسازیم. پناهگاه رو که بچه‌ها ما فردا میخوام اینجا بمونیم چون خیلی نزدیکیم. پس فردا پناهگاه رو جمع میکنیم و تمام میخوره. دیگه شو بکن. بریم برای ساخت پناهگاه. و به اینم از پناهگاه ما. بچا هوای ذره تاریک شد، خیلی طول کشید تونستیم این پناهگاه رو بسازیم. نمیدونم چرا ولی هم انرژی نداشتم، خیلی معطل کردیم. همین که ما امروز صبح این پناهگاه رو که جاشیم جمع کردیم خیلی سری تو هم پیچوندیمش آوردیمش، اصلا تاش نکردیم و تمام بندا گره خورد. همه رو نشستم تک تک باز کردم و اونایی هم که باز نمیشد و نشستم پاره کردم و فکر کنم یه نیم ساعت 40 دقیقه از وقتمون رو گرفت. خب اینم از پناهگاه ما. بچه پناهگاه خیلی خفنیه نسبت به شبای دیگه. از همه جا محکم بستمش که آب نتونه بیاد داخل. خب بچه ورودیش هم اینجاست دقیقاً و هر سری که میخوایم وارد بشیم این سنگ رو باید بزنیم کنار به این صورت. ای بابا چون ندارم این سنگ بزنم کنار و اینجوری میتونیم وارد پناهگاهمون بشیم. امشب خیلی جا داریم، یعنی هر چقدر بگم بازم کم نسبت به شبای قبل. منم بهتون گفتم اگه درخت باشه من همه کار میتونم بکنم، فقط به شرط اینکه درخت باشه. در کل بخوام راجع به امروز نظر بدم خیلی راضیم. بچه‌ها امروز واقعا یکی از روزایی بود که واقعا جر خوردیم، یعنی فکر کنم سخت ترین روزمون امروز بود و حتی با وجود اون کنسرو بازم ما سیر نشدیم و بعدش هر چقدر راه میرفتیم نفس میکردیم و استراحت میکردیم. اصلا یه جایی بود که من گفتم من دیگه نمیتونم، من دیگه رو صفرم. ولی نمیدونم چه انگیزه‌ای تو من بود که تونستم تا الان ادامه بدم و دوام بیارم. واقعا نمیدونم این چه انگیزه‌ای، این چه استقامتی تو من بود که تونستم این کار انجام بدم. ولی از لحاظ بدنی بدنم واقعا نمیکشید دیگه. فیفی هم خیلی کم راه میومد آخراش، اونم دیگه واقعا نمیکشید، در حد قدم زدن بود قدماش. منم بهش کاملا حق میدم. همین که تا الان اینقدر استقامت داشته دمش گرم. واقعا پرچم همه دخترا رو برد بالا. خوشحالم از اینکه امشب یه پناهگاه خوب داریم. باد نمیاد. یعنی امشب دوست دارم برم راحت تا صبح بخوابم بدون اینکه باد بیاد، بدون اینکه خیس بشیم، بدون این دردسرا. خیلی دلتنگ موقعیت اینجوری بودم، خیلی دلتنگ یک پناهگاه اینجوری بودم. فقط امیدوارم که تیم بتا حالشون خوب باشه هر جا که هستن و اونام بتونن به موقع برسن. امروز شب هشتمه، امروز که نه امشب شب هشتمه. خیلی خدایی خسته شدم ولی از یه طرفم خیلی خوشحالم. خب یه حسی دارم که وصف کردنش یه ذره سخته، مثل وقتاییه که خیلی داری تو زندگی تلاش میکنی بعد مثلا یه پله مونده به موفقیتت. دقیقا همون حس رو دارم، با این که اونجوری که میخواستم پیش نرفت. یعنی دوست داشتم مثلا چالش رو کامل انجام بدی و مثلا اوه چقدر سرد، مثلا تو ماهیا رو باز نکنیم و اینا. ولی خب دیگه هیچ چیز مهمتر از سلامت آدم نیست دیگه. من همین الانش حالا امروز باز یه ذره بهتر شد. روزای قبل بهتون گفتم که من معده درد داشتم. خب بعد این که دیگه معدم واقعا شروع کرده بود به درد. اینجوری دیدین نفس میکشید چگمتون باد میشه. من نمیدونم الان منو درست ببینید یعنی چون خیلی بارون میاد. بعد نفس میکشیدم معده درد میگرفتم شدید. حالا باز امروز تو ماهیار خوردیم یه ذره اوکی شد ولی هنوزم درده. بعد اینکه امروز انقدر خسته بودیم و بارون شدید میومد. خب یعنی الان کیفمو برگردونی شور آب میریزه، یعنی کل وسیله‌مون شده خیس. حتی لباسای جدیدمو که عوض کردم من اونا هم خیس بود ولی خب چاره دیگه نداشتم چون لباسای قبلی دیگه خیلی کثیف شده بودن، مجبور شدم پوشیدم. ولی امروز خیلی سخت بود. من دیگه صبح دیگه داشتم میترکیدم، یعنی یه جای رسیده بودم که اصلا کلا رد دادن، یه زدم زیر گریه. ببین خیلی از آدم خواهد ناراحتی گریه میکنه اوکیه،
ولی خب از عصبانیت مثلا گریه کنی به نظرم، من اصولا آدمی نیستم که گریه کنم، خب گریه نمیکنم. شاید عصبانی بشم مثلا داد بزنم ولی گریه نمیکنم. و انقدر دیگه علاوه روحی بهم فشار اومده بود که دیگه زدم زیر گریه. اصلا خیلی یهو رد دادم. صبح همه وسیله‌مون خیس بود. بعد ما از اول چالش داشتیم تلاش می‌کردیم که وسیله‌مون رو خوش نگه داریم، چون واقعا سرده. یعنی حتی وسیله‌مون خوش بود، شب تا صبح من میلرزیدم که حالا فکر کنم خیسم هست دیگه. ولی خب تنها چیزی که باعث شد تا اینجا اومدم، بذارید شما رو خوش کنم منو خوب ببینید، تنها چیزی که باعث شد بیام و بهم امید داشت بچه این بود که اول اینکه خب شما دارید نگاه میکنید و اینا، بعد اینکه من هرچی ویدیو میذارم توی یوتیوبم اولین نفری که میاد میبینه مامانمه. خب یعنی من هر ویدیو هر جا، یعنی هر عکس بذارم توی اینستاگرام، استوری بذارم، چه بدونم پست یوتیوب بذارم و اولین نفر مامانم میاد میبینه. بعد دیگه چون مامانم داره این ویدیو رو میبینه، بابام داره این ویدیو رو میبینه، مهران از اومد داره براتون ویدیو میگیره، چون که مامان بابام این ویدیو رو میبینن، دوستان میبینن، عاطفه، الکس، آبجین. نخواستم ناامیدشون کنم، خواستم از اینجا بگم دخترت میتونه همه چی انجام بده، هیچ چیزی باعث شکستش نمیشه و اینکه خواستم سربلندت کنم. به خاطر همین تا اینجا ادامه دادم. خیلی خوشحالم رسیدیم اینجا. آره دیگه امشب شب 8م، الان میخوایم بریم بخوابیم. با وجود اینکه خیسم ولی واقعا هیچی واسم مهم نیست الان، فقط امشب مونده و فردا شب دیگه بعدش تمامه. خب آقا تیم خسته ها اومدن. فیفی هم توی لونشه. فیفی خوبی؟ من دوباره رفتم کیسه خوابت خیسه؟ خیلی خیسه. آب زیاد نرفته امروز توش که. توش گرفته آب. وای فیفی امروز صبح یادته؟ ولی خدایی با اینکه خیسه نمیدونم من گرممه. هوا گرم شده یه ذره چون باد نمیاد. آره. هوا گرم نیست بچا ببینید. معلوم نمیشه تو دوربین. چرا معلوم نمیشه؟ بچه خودمون میبینیم. شاید گرمه وجودمون رفته، مهم نیست. اینو بیارم. من خدا رو شکر موام خوش شده، ولی وای امروز صبح خیلی بد بود. بچه‌ها فرض کنید یه جا شما تو کویید که هیچ درختی، هیچ سایبونی، هیچ چیزی ندارید که شما بخواید برید زیرش از خودتون محافظت کنید. تو کوه هم خب آلاچیق هم وجود نداره، یعنی صاف بود. بعد ما بغل یه سنگ کمپ کردیم، هم باد میاد هم بارون. پناهگاهمون یه ذره خراب شده، بارون شدید هم داره میاد. بعد اون موقع بعد وایس ببینید چه تصمیمی میگیری. بعد گشنت هم هست. تصمیم بگیری چی؟ اوکی من الان اگه پاژم پناهگاه رو درست کنم خیس میشم، یعنی یک دقیقه تو برید بیرون تو اون بارون خیس میشی. بارونش خیلی بد بود. اگه پناهگاه رو درست نکنیم مجبوریم همینجا بمونیم منتظر این که چه میدونم بارون بند بیاد، ولی ابرا خیلی سنگین رو برمون اصلا بارون دیگه بند نیومد تا چند ساعت بعدش. بعد اینقدر شرایط بد بود که اصلا نمی‌دونستیم چیکار کنیم. اگه ما پا می‌شدیم پناهگاه رو برمی‌داشتیم تا می‌خواستیم کیسه خوابا رو تا کنیم کل زندگیمون خیس می‌شد. توی دقیقه خیس می‌شدیم. بعد ما چیکار کردیم؟ ما 2-3 ساعت منتظر موندیم. هیچ اتفاقی نیفتاد. دیگه انقدر بد شد آره. آب اومد. اینقدر بد شد آب اومد داخل. ریخت داخل. یعنی من اینجوری اینو اینجا گرفتم بالا گفت شر از اون بغل آره. انقدر. بعد یه طرف باز شده بود، یه طرف چادر. من فکر میگم کفش و کیفم داخله. بعد نگو اینا افتاده بودن بیرون. وای چندین ساعت بیرون بودن همه چی. کفشای تو آره یکی از کفشای منم همچنین. اصلا افتضاح بود. من الان پام داره یخ میزنه ولی الان حالا چیز بهت بگم کفشون اگه خیس نمیشد تو مسیر بعدیش خیس میشد. آره مسیر افتضاح بود ولی آره دیگه خوشحالم که خیس شد. آقا ما خیلی از سکانس‌ها هم دیگه فیلم نگرفتیم چون من دوربین خودم ضد آب نبود، تو کوله پشتی عقب بود. بعد گوپرو هم باتریش تموم شده بود، باتریام و تمام تجهیزات برقی تو کوله پشتی عقب بود، چون اگه این جلو میذاشتم خیس میشد. من یه سری سکانس از توی راه گرفتم. آره. از زمین و اینا بچه‌ها مسیر رو دیدن دیگه چقدر ببین ولی از بس من انرژی نداشتم، مغزم داغون بود. خب بعد بارون میومد نمیتونستم وایسم تو کوله پشتی باتری بیارم، یعنی مغزم اینجوری بود که میگه نه برو ول کن بی خیال، چرا اینجای مهران، چرا داری به خودت سختی میدی، چرا دهن خودت، یعنی فقط داشتم به خودم فوش میدادم، اصلا به فکر سکانس نبودم.
ولی تو مسیری که داشتیم میومدیم چند بار کفشمون رفت زیر آب ولی دیگه ما هیچی برامون مهم نبود. هنوزم که هنوز کفش من خیسه، هیچی دیگه برامون مهم نیست. امروز روز 8م، روز 8م تونستیم بگذرونیم. خدایا شکرت، باورم نمیشه 8 روز تونستیم اینجا بمونیم. 8 شب کمپ کردیم، فقط 8 یه شب دیگه مونده بعدش تمامه. یس وقتی به این فکر میکنم این نوره رو پورم کرد، وقتی به این فکر میکنم یه شب دیگه مونده و الان حتی خیسم باشم میتونم بخوابم. آره یه شب دیگه مونده. یه نکته‌ای که واقعا میخوام بهتون بگم بچه‌ها، یه جورایی درد دلم هست و حالا که تو این چالشیم بعد بهتون بگم. بچه‌ها من از روزی که یوتیوب شروع کردم 2 تا شغل داشتم، یعنی هم کار میکردم هم یوتیوب. از اولین ویدیوام اگه نگاه کنید تا آخرین ویدیوام همیشه من سر کار میرفتم، یوتیوبم درآمد نداشت، خرج ویدیوهام میکردم، یه وسیله میخریدم، یه دوربین میخریدم، یه کارهای تو اون ویدیو انجام میدادم که خیلی هزینه بردار بود. همیشه از روزی که شروع کردم درآمد نداشتم تا همین الانم که درآمد دارم وضعیت من همین بوده. بعد پارسال که من اون سریال ساختم 5 روز توی لوکیشن ثابت با چالش روزانه. خیلیاتون به من گفتید که میران سال دیگه چالش‌ها رو یه ذره بیشترش بکن، لوکیشن هم ثابت باشه، ما حوصله‌مو سر میره. منم گفتم چشم. تیم برنده رو آوردم. امسال اومدم همون کاری رو کردم که خیلی از شما گفته بودید. یعنی من هر کاری که دارم تو این کامیونیتی انجام میدم به خاطر شماست، به خاطر این نیست که بگم که نه من الان عشقم کشیده برم تو طبیعت دورافتاده سوئد بریم بچا 10 روز اونجا گم بشیم. اصلا اینجوری نیست. و اگه من به خودم باشه حتی اگه اینجا بخوام بیام با بهترین تجهیزات میومدم. مثلا اینقدر به خودم سختی نمیدادم که گوشنگی بکش دهنت سرویس بشه. من دارم اینا رو انجام میدم که یه چالش خفن بشه برای یوتیوب. بعد یه نکته هم که هست اینه که امسال درآمد من نزدیک به 30% شده. یعنی یه باگ چنل من خورده که بیننده قدیمی میفهمن تو چنل میران ام کی، میران مگنت و میران ام کی لایو یه باگ دارم و اون باگ اینجوریه که 70% از اون درآمد میپره. بعد بچه‌ها شما الان فکر کنید من تو آلمانم، وضعیت خوبه، همه چیز اوکیه، خب برات مهم نیست. ولی اوکی 1 ماه بپره، 2 ماه بپره، 3 ماه بپره، من خودم هم خورد و خوراک دارم، ویدیوام خرج دارن، من به خانواده‌ام کمک میکنم، 1000 تا خرج دارم که باید به اونا برسم. بعد الان چنل من جوری شده که به خدا اگه ساقه بزنه تو سرم اگه بهتون دروغ بگم، چنل من جوری شده که من تو این 2 ماه گذشته هر چقدر از یوتیوب دارم در میارم، تو این 2 ماه نه، تو این 6 ماه گذشته هر چقدر از یوتیوب دارم در میارم همه اونا یا خرج تیم ادیتور و تامنیل زن و منیجر و خود ویدیو میشه، تازه یه مقدارم بعد از جیب بذارم. بعد من برای این چالش شاید باورتون نشه یه وام 7500 یورویی گرفتم، اسپانسر یه مقدار پول به من کمک کرد، یه مقدارم پول من از بچهای دیگه قرض گرفتم، فقط و فقط به خاطر اینکه ما بیایم اینجا این چالش انجام بدیم. بعد حالا این حرفا رو نمیخوام بزنم که منت بشه، ولی چیزی که میخوام بهتون نشون بدم جان هر کی که دوست دارید وقتی که یه چیزی میبینید زود راجبش قضاوت نکنید. من هر کاری که شما بگید انجام میدم، یعنی حتی اگه امسالم کلی کامنت بذارید که سال دیگه چالش اینجوری برگزار کن، میگم چشم، من برای بیننده‌ام اینجام انجام میدم. حتی اگه شده از جیب بذارم، هر کاری میکنم که بتونم اون کارو انجام بدم، هم سطح خودمو بیارم بالا، هم سطح کامیونیتی یوتیوب فارسی. به خدا ما خیلی عقبیم از خارجی‌ها، ما از آلمانی‌ها از خارجی‌ها خیلی عقبیم. ولی چرا همدیگر رو نیاریم بالا؟ چرا این کامیونیتی رو نیاریم بالا؟ بعد نکته‌ای که خواستم بهتون بگم اینه که اگه شما میبینید یه کانتنت خوبه، اگه میبینید یه کانتنت هزینه برداره، تلاش کرده بابتش، پس چرا حمایت نکنید؟ به خدا خارجیات خیلی بیشتر حمایت میکنن. چرا ما هم دیگه رو حمایت نکنیم؟ چرا همش باید بزنیم تو سر هم؟ من این یه نکته بود که واقعا تو دلم بود، می‌خواستم بهتون بگم، چون که جدیدن یوتیوب فارسی جوری شده که یا کانتنت ها سناریو سازیه یا چه میدونم، یا از قبل هماهنگ میکنن با هم. بعد آدمم یه کانتنت خوب میسازه، 20 تا چنل دیگه هم هست تو یوتیوب که میان نظر میدن، نه داداش اینجا ایراد داره، اینجا ایراد داره، همدیگه رو دیس میکنن. و من میگم خب چرا باید اینجوری باشه؟ اگه یه کانتنت خوبه چرا باید اینجوری باشه؟ خلاص این حرف دلم بود، خواستم اینم بهتون بزنم قبل از اینکه بخوابیم. من کوچیک تک تک شما هم هستم، تو وقتی هم که زندم و کانال یوتیوبم هم هست، براتون ویدیو میذارم، براتون فیلم میذارم. اصلا مهم نیست که چه کانتنتی باشه، فقط مهم اینه که کانتنتش خفن باشه، بتونم یه ذره سطح خودم و کامیونیتی رو برام بالا. دوستتون دارم، سرتونم درد آوردم. شبتون بخیر. خوابیدی؟ داشتم برفات گوش میکردم. بگی بخواب. شب بخیر بچه‌ها من دارم یخ میزنم، کیسه خوابم بالاش ذره سرده. فیفی تو اوکی؟ جانا اوکی؟ خیلی سرده. ولی فیفی باد نمیاد. فیفی خدا رو شکر. چرا رفتی اینقدر پایین؟ سر خوردی پایین. وایسا یه ذره بعد بیای بالاتر.
ببین دو شکل خیست اوکی وایسا یه بالاتر خب الان آره میری پایین خیس میشه دارم یخ دیدم منم دارم یخ میزنم اوکی باد نمیاد بارون هم نیست برو تو کیسه خواب محکم ببند درشو برو تو کیسه خواب وول بخور اوکی میشه اوکی میشه میخوای کاپشنت بدم؟ نه اوکیه فقط با هم یخ زده دارم تو کیسه خواب نفس میکشم اوکی میشه فیفی فقط یه شب دیگه صبحتون بخیر وای قیافم چقدر تغییر کرده هولی شت تا حالا خودم اینجوری ندیده بودم معمولا من هر 2 روز یه بار ریشامو میزنم به خودم میرسم تا حالا خودم اینجوری ندیده بودم آقا دیشب یه ذره سرد بود یکم لرزیدم یخ زدم ولی خدا رو شکر بعدش دوباره اوکی شد تونستم راحت بخوابم تا صبح فقط اینکه ولی به دیروز که فکر میکنم خیلی حس بدی بود یعنی خدا امروز رو برای هیچ کی نیاره از چادر زدیم بیرون فیفی داشت گریه میکرد بعد امروز صبح بلند شدم توهم داشتم اینجوری نگاه کردم گفتم نکنه چادر پریده باشه رفته باشه 2-3 بار همینجوری شدم تو خواب ولی دیدم نه خدا رو شکر همه چی اوکیه این داره بارون داره میاد ولی خدا رو شکر خدا رو 100,000 مرتبه شکر هوا خوبه و باد شدید نمیاد من با بارون مشکل ندارم با باد شدید مشکل دارم شاید باورتون نشه ولی من فقط یه شب بدون کاپشن خوابیدم اونم چند شب پیش بود یادم نمیاد بچه‌ها فیفی هم رفته دستشویی شدید داشت فکر کنم دیشب هم هوا تاریک بود دیگه نرفت دستشویی چه میدونم ترسید یا هر چیز دیگه امروز روز نومه اصلا نمیدونم ساعت چنده فقط میدونم که امروز ما مسیر طولانی نباید بریم امروز روزیه که واقعا میتونیم یه ذره استراحت کنیم مخصوصا مایی که الان انرژی نداریم از این خیلی خوشحالم دوست دارم دوباره برم تو کیسه خوابم البته تو کیسه خوابم هستم فقط اینو باید ببندم دوست دارم دوباره اینو ببندم بگیرم راحت بخوابم تا دم عصر از پاشم غذا نداریم خواستم بگم از پاشم یه غذا بخورم از پاشم مهم نیست از پاشم بعدش دوباره بخوابم که بشه فردا صبح پاشیم همه چیزو جمع کنیم خیلی اشتیاق دارم برسیم به مقصد هلیکوپتر بیاد دنبالمون بریم پیش پوریا چه حالی میده سلام روز نوتون بخیر صبح بخیر من الان بیدار شدم اومدم برم توالت بعد گفتم که صبح بخیر رو بگم آقا من دیشب اولش داشتم یخ میزدم خیلی سرد بود بخاطر اینکه پاهم خیس بود لباسم خیس بود بعد دیگه چون باد نیومد خدا رو شکر بعدش تونستم بخوام زیاد یخ نزدم سرد بود خیلی سرد بود و زیاد یخ نزدم الان نمیدونم ساعت چنده گفتم گوشیم خاموش شده نمیدونم خورشیدم نمیبینم که بگم هوا روشن دیگه صبح امروز باید برم بلوبری جمع کنم الانم داره بارون میاد بعد اول میام داخل پیش مهران ببینم چیکار میکنه بعدش بتونیم بلوبری جمع کنیم بارونم میاد فکر نمیکنم الان بتونیم آتیش درست کنیم ولی من خیلی معدم درد میکنه باید حتما برم بلوبری جمع کنم یه سری میوه قرمز اینجا هست ببینیم اینا رو نمیدونم خوراکی یا نه آقا یکی از سخت‌ترین کارا اینه که پاهات رو که ورم کرده اینجا فکر کنم کاملا معلومه که ورم کرده بکنی توی کفشی که کاملا خیسه یکی از سخت‌ترین کارا فکر کنم همینه و الان من پای راستم کردم تو این کفشه ولی هم درده همین که دهنم خیلی سرویس شده یعنی چون که پاهم خیلی ورم کرده کفشه برام خیلی کوچیک شده همین الانم از چادر که اومدم بیرون سرپا ایستادم بعد سرم گیج رفت خیلی حس بدی داشتم خیلی گشنمه یعنی قبل از اینکه حالم بدتر بشه من سری نشستم روی سنگ ولی خب هیچ کاری نشدنی نیست یعنی انگشت کوچیکم وای چقدر درد میکنه حتی به زور و سختی هولی شت چقدر من دوست دارم الان از این کفشا بیام بیرون چالش تمام بشه وای
یه دمپایی راحت پام بکنم. با اون دمپایی تا یه هفته فقط میخوام برام بیام، هیچ کفشی نمیخوام بکنم تو پام. ولی خب تا فردا هیچ چاره‌ای نداریم و باید با این موضوع کنار بیاییم. راستی بچه‌ها قسمت نشد ما خونمون رو درست معرفی کنیم. معرفی میکنم. اینم از خونه ما که دیشب خیلی راحت توش خوابیدیم. اینم از فیفی که داره موهاشو شونه میکنه و اون پایینم باید یه دونه چشمه باشه و این قسمت هم کاملا جنگله و اون پشت هم باید یه دریاچه باشه. قشنگ معلومه. یعنی بهترین جایی که ما تو این مسیری که داشتیم میومدیم پیدا کردیم همینجا بود. آخرش یه ذره آدم که تو این کفش راه میره پاهاش هم دیگه کم کم عادت میکنه. یعنی آوچ دیگه فکر نکنم شرایط از این بدتر باشه. و حالا این مشکلی که الان من با کفشم دارم شاید بهتون بگم 1% از مشکلات کلی ما بود تو این مسیر. من اصلا هیچ برام مهم نیست. من حتی کفشم نداشتم بازم سعی میکردم این مسیر رو بیام. ولی این که الان روز آخر داره این خط داستان در میاره این خیلی بده. الان داشتم قیافه خودم رو تو دوربین گوپرو میدیدم. خب اومدم تو ویدیو رو چک کنم ببینم گرفته یا نه. چقدر داغون شدم، زیر چشام رفته داخل. اصلا حس میکنم یه آدم دیگه شدم. حس میکنم یه آدم بابا این چیه؟ موها خودمه. واقعا حس میکنم یه آدم دیگه شدم. چالش باحالیه، سخته. بچه شما این کارو نکنین. اگه میخواید برید کوه نوردی جنگل، با خودتون غذا کافی ببرید، تجهیزات ببرید، چادر خوب ببرید. این فقط یه چالش بود. اینم همه ما مثلا میدونستیم که قرار سخت باشه و اینا، با رضایت خودمون اومدیم. ولی شما این کار نکنید، خیلی خطرناکه. یعنی هیچ وقت رو نمیتونید هیچ وقت نمیتونی مثلا طبیعت رو پیش بینی کنی. ممکنه هر اتفاق بیفته. ما راهی که از کوه اومدیم و خب چون مشخصه، حالا یه ذره جلوتر بهتون نشون میدم، اگه تو گوپرو نمیدم مشخصه یا نه، گوشیم خاموشه یعنی براتون میگرفتم. راهی که اومدیم و بعد الان نگاه میکنیم شده پر از برف. یعنی فکرشو بکن اگه ما دیرتر نمی اومدیم شاید برف بهمون میخورد دیگه، افتضاح میشد. همش تجهیزات هم نداریم، چادر هم نداریم، یخ میزدیم. واسه همین شما با تجهیزات برید، آب و هوا رو چک کنید، خیلی مراقب خودتون باشید. همین دیگه خواستم برای اینو بهتون بگم. دوستتون داریم. خب آقا حرف از دیروز و بارون و باد شدید شد. چه خیلی من خستم امروز، نمیدونم اصلا انرژیم صفره که اینجا بارون شدید داره میاد. فیفی الان چه حسی داری خیس نمیشی؟ نمیدونم هنوز استرس دارم این بالا بارون نزنه. تو دیگه توهم زدی بعد از این چالش باید بری تراپی. خدا دیروز ولی دیدی گریه میکردی؟ خجالت کشیده. بچه زود من دلم سوخت دیگه. من سریع همه چی جمع اصلا رد دادم، یعنی ترکیدم ملازه از عصبانیت دیگه. آقا آره دیروز منم دیدم فیفی داره گریه میکنه، اعصابم خورد شد، همه چی رو جمع کردم و انرژی نداشتم. نمیدونم انرژی از کجا اومد. اینجوری کیف گذاشتم پشتم فقط میرفتیم تو بارون. آره گفتم برسیم دختر رو برسونیم به یه جایی سیو باشه، بارون خیسش نکنه. آخه امیدم به 2 لباس خوشی بود که داشتم، همون 2 هم خیس شده بود. یعنی انقدر کثیفم داره حالا. خدا رو شکر این یه ذره دیشب خوابیدم، فکر کنم با دم بدنم یه ذره بهتر خوش شده. ولی اوکی. فکرشو میکردی تو این چالش این خط سرویس بشی مخصوصا دیروز و سر همین توالت سرایا گشنگی بکشی؟ توالت رو میدونستم، غذا هم میدونستم نداریم، ولی بیشترین چیزی که سرویس کرد با کوه، مسیر خیلی بد بود، بارون، این 3 تا. من میگم گشنگی هم بود. خیلی اگه غذای درست حسابی داشتیم، گوشت و اینجور چیزا، مثلا روزی یه وعده غذا، یه وعده هم کافیه غذای درست حسابی، نه بلوبری و تون مایی و اون یه دونه مایه خوب. مایه چه خوشمزه. آره خیلی. ببین من داشتم تون مایه رو میخوردم، بعد اصلا خونه خودم تون مایی نمیخوردم. خب بعد داشتم میخورم چقدر خوشمزه است، از این بعد خونه تون مایی میخورم. نمیدونم چون گرسنم بودم خوشمزه بود. از چه غذایی بدت میاد؟ از چه چیزی متنفری؟ مثلا میوه یا غذا؟ میوه مثلا موز. الان حاضری موز بخوری؟ 4 تا بیارم؟ 5 تا؟ آره
دیگه کدو الان دوست داری بخوری؟ همین ببین من کشمش پلو انقدر بدم میاد شیرینه الان، یعنی به حاضرم یه پامو بدم کشمش پلو بخورم. بچه‌ها منم از پیاز متنفرم، منم پیاز همه اطرافیان میفهمن، ولی الان حاضرم یه غذا بخورم، یه سوپ که مثلا 50% پیاز باشه، حاضرم. آقا من که اصلا توی این هوا دوست دارم الان پاشم، دوست دارم یه ذره دراز بکشم. خیلی باید باد نمیاد تا فردا صبر کنیم، یه ذره انرژیمون رو سیو کنیم. مهران سرما خورده صداش دماغه شده. منم سرما خوردم، گلوم خیلی درده چند روزه، بدنم بازم بی‌استر از قبل شده، بیالتر از قبل شده. دم ظهر اگه هوا بهتر شد پاشیم، اگه تونستیم یه آتیش درست کنیم و یه ذره بلوبری بچینیم. انقدر تو چادر بودیم کمر درد گرفتم، بعد یه ذره بارون نم نم مثلا میومد، بعد گفتم ببرم بیرون یه ذره راه برم، کمرم درد گرفت، موهامو ببندم، موهامو باز کردم، با دست یه ذره صاف کردم، اومدم بیرون بارون شدید گرفت، نگاه موهام دوباره خیس شد. واقعا این شانس ما داریم واقعا. چیکار کنم من؟ ای بابا خدایا. خب بچه ها فیفی رفته یه ذره بلوبری و اینجور چیزا بچینه که شب بتونیم آتیش روشن کنیم، در کنار آتیش بشینیم بلوبری ها رو تو اون قابلمه‌ای که داریم، وای شاید مسیر من بده، گرم بکنیم و بزنیم به بدن. ولی تو این بارونی که داره میاد به نظر شما اصلا امکان داره ما بتونیم آتیش روشن کنیم؟ الان مثلا من چوبای اینجوری رو زمین پیدا کردم که کلن ترن، کلن خیسن و این اگه خشک باشه 3 سوت آتیش میگیره، ولی اینجوری که خیسه من دست خودم هم خیس شد. به هیچ عنوان با این نمیشه آتیش درست کرد. تمام چوبای اینجا همه ترن، یعنی اصلا چوب خشک رو زمین نیست، مگر اینکه آدم بخواد این گوش و موشا رو بگرده که عنکبوت رفت تو دهنم، که فکر نکنم توی همچین طبیعتی بتونم تو این گوشه موشا چه میدونم چوب خشک پیدا کنم، فکر نکنم بشه. و حالا من دارم تمام تلاشمو میکنم، ولی بازم میگم تمام چوبایی که اینجا هستن چوبای ترن. اگه یه ذره بنزین یا ماده آتیش‌زا داشتیم میتونستیم خیلی راحت آتیش درست کنیم، ولی فقط با چخماق و فندکی که در اختیار ما قرار داره فکر نکنم بتونیم امروز آتیش درست کنیم. و اینم بهتون بگم که منم خیس شدم تو این بارون، یعنی خودم هم تو این چند دقیقه که اومدم بیرون دنبال چوب بگردم خیس شدم دیگه. فکر نکنم بشه اینجا واقعا چوب خشک پیدا کرد. آخ دوربینم هم داره خیس میشه، این خراب میشه. اولی شت، این دوربین زده بارون نیست. یه بارون شدید گرفته، بعد بند نمیاد. ابرا رو شما نگاه کنید، این بارون بند نمیاد. فکر نمی‌کنم چوب پیدا کنه. حالا من یه ذره بلوبری جمع میکنم، بلوبری که نه همین قرمزبری جمع میکنم، موهامو به زور بستم، موهامم خیسه، یعنی جو بالا بستمش خیسه، موهامو جمع میکنم، بلوبری جمع میکنم، برم پیش مهران ببینم چیکار میکنه. بعد اینکه من اصلا خواستم امروز برم بذار دست و پام بزنم تو آب و اینا، و انقدر الان بارون اومده کل راه ها دوباره خیس شده. خب یعنی شلوارمو که به زور یه خشک کردم، اگه دوباره بخوام برم اونجا تو آب بغل آب کل راهشون بارونه خیس میشه دوباره. موام با اینکه خیلی کوتاهن ولی بازم یه ذره تو من پیچ خوردن. واسه اینه که 10 روز نه 9 روز نشستمشون. هولی شیت. نه یه روز قبل چالش همون رفت، نه امروز دقیقاً 10 روز، 10 روز نشستمشون، چون ما شب چالش همون رفتیم. فردا میشه 11 روز. بارون هم داره شدیدتر میشه، نمیدونم چی بگم، خیلی گشنمونه. آب رفت تو گلوم، از کجا نمیدونم، فکر کنم از چادرمون. خیلی گشنمونه، خیلی خسته ایم. خدا رو شکر که امروز نیاز نبود مسیری رو بریم، تونستیم با خیال راحت هم اینجا کمپ بکنیم. و الان که من دارم میرم بیرون با اینکه پاهم درده ولی کوله پشتی رو کولم نیست، دارم نمیدونم احساس میکنم یه چیم کمه، احساس میکنم 10-15 کیلو وزن کم کردم. خیلی حس خوبیه، یعنی واقعا اون کوله پشتیه رو کولتون، اونم تو جنگل تو مسیر بد خیلی بده. الان که دارم میرم رو قشنگ احساس میکنم لاغر شدم. البته فکر کنم واقعا هم لاغر شدم. حدس خودم اینه که 4-5 کیلو لاغر شده باشم. امشب دوست داشتیم حداقل به عنوان شب آخر یه آتیش درست کنیم، بشینیم دورم، یه آب جوشی بذاریم، یه ذره گرم شیم. ولی مثل اینکه امشب هم نمیشه. واقعا امشب هم نمیشه. با این تجهیزاتی که ما داریم نمیشه. امروز ظهر که دراز کشیده بودم داشتم به این فکر میکردم که الان رفتم تو ایران، آخ جون
توی یکی از عروسی. بچه‌ها من عاشق غذای عروسیم. چون بچه بودیم عروسی زیاد دعوت می‌شدیم. بعد اکثر غذاشون هم زرش پلو با مرغ بود، خیلی حال میداد. یا اصلا رستوران، عروسی، هر جا. بعد من خانمم خیلی زرش پلو با مرغ خوشمزه درست می‌کنه. خیلی دلتنگ هم خودش هم دستپختش هم شدم. یعنی زرش پلویی که اون درست می‌کنه از همه غذا بهتره. باشه داشتم فکر می‌کردم مثلا فرض کن این یه بشقابه. خب بشقاب اینجوری تو دست گرفتی. بعد توش یه پرس زرش پلو با مرغه. آقا خوب دقت کنید. داشتم این فکر می‌کردم که من الان بشقابه تو دستمه، قاشقو گرفتم، یه ذره برنج برمی‌دارم، برنج رو با اون سس مرغ هست، زرش پلو با مرغ داره، بعضیشون از سس مرغ دارن، با اون سس قاطی کردم، یه تیکه از سینه‌ام برداشتم، حالا سینه یا روم، دوتاش خوشمزه است، با یه ذره زرش رو برنج. وای، یعنی بهترین اتفاقی که الان برای من میتونه بیفته همینه. خیلی خفنم. بریم برای قاشق دوم. دوباره یه ذره برنج، یه ذره سس، یه ذره گوشت. وای، بعد بینش هم کلا بزنی. وای بچه، کلا خیلی حال میده. خیلی چقدر دلتنگ کلا شدم. گاز داره، گازش خیلی خفنه. اصلا الان هر چیز گازداری من بخورم خیلی حال میکنم. دوست دارم حتی آبم گازدارشو بخورم. آب گازدارم اینجا هست. ولی زرش پلو با مرغ 2 قاشق بزنی، یه ذره کلا، دوباره 2 قاشق، یه ذره کلا، وای، تا وقتی که سیر بشی چه حالی میده. چه حالی میده خودش. مثل زانوام که میشینم بلندشن انقدر درد میگیره، این پیرزنا شدن. همینطوری میشینم خیلی درد میگیره. ببین کل مسیر رو یه دونه پیدا کرده بودم افتاد. اومدم بگم بلوبری خوردیم، همینم کنده شد. بودم کجا افتاد. قبل از اینکه چالش تمام شه خواستم اینو بهتون بگم، چون که تو این شرایط سخت بودم. الان حالا این چیزی که من مثلا از این چالش یاد گرفتم خواستم به شما بگم. الان دیگه قدر چیزای کوچیک زندگیمو میدونم. هر چیزی همین که یه سقف بالا سرمه خونه دارم، سقف بالا سرمه، شب بیرون اینجوری نمیمونم، چه بدونم غذا دارم، میتونم با آب گرم دوش بگیرم، نمیدونم، بابت همه این چیزا که حتی به چشتون نمیاد، قدر اینا رو بدونیم. من خودم باعث شد که از الان سعی میکنم بیشتر قدر چیزای زندگیمو بدونم. بعد اینکه سعی میکنم بیشتر خدا رو شکر کنم واسه چیزایی که دارم، ناراضی نباشم. نه اینکه مثلا بگم اوکی من نمیدونم اینو دارم بسته دیگه همین کافیه، نه، برای اینکه مثلا بهتر بشه، بیشتر بشه، خدا رو شکر میکنم، تلاش میکنم، ولی ناشکری هم نمیکنم. بچه همین الان بارون داشت میزد که به 2 نصف تقسیم بشه. الان که این رنگین کمان رو میبینید اینجاست، نگاه تو گوپرو قشنگ پیدا نیست، اینجاست. خب بعد اینکه اونجا کوه رو میبینید، اونجا برفه، اینجا چه یخ و برف. همینطوری که شما الان دارید این ابرای وحشتناک رو اینجا میبینید، این وقت خورشید رو میبینید. حالا بذار زیاد مشخص نیست، جلل خالق هوا در آفتابی میشه، میبینی؟ آقا حالا منی که اینجا موش آب کشیده شدم باید همینطوری واسطم تا خوشم. خب چی میشه 2 دقیقه زودتر بند نیومد؟ ولی آفتاب شاید خوب خود نریا همینطوری یه ذره کلا آفتاب دیدیم تو کل مسیر، همش باد و بارون بود. خدایی نره دیگه، داره میره بی بالا. آخه تو کوهیم، بعد این میره پشت کوه ها، آفتاب نداریم، همش ابر. حالا بارون نیاد آفتابم نباشه اوکی، ولی دیگه آفتاب باشه که نور علا نوره. یه زردقه من خوش کنم، من برم تو پناهگاهمون، بعد دوستایی بری برو. خیلی ممنون. خب آقا بچه‌ها ما داریم بدبخت میشیم. ما سردمونه بیرون بودیم، بعد لباسا من رفته بودم چیز بلوبری جمع کنم، بعد دیدیم که بارون اومد، خیس شدیم. بعد مهرانم بیرون خیس شد. آره بعد چون همه چوبا خیس، الان اینجوری کن
حالی میده. نسوزه اینه. نه حواسم هست. بعد انقدر که وسیله‌مون خودمون خیسیم بیرونم آتیش نمیشه درست کرد. همه چوبا خیس. داری اسفندت می‌کنی. آره. الان تنها راهی که خودمون رو میتونیم گرم کنیم با همین پوسته است که من تو مسیر پیدا کرده بودم. حیف. چند تا چوب خشک داشتیم یه آتیش به پامون کردیم. فیفی وای. گرمای آتیش خیلی به آدم انرژی میده خدایش. وای نسوزه. نه اصلا نگران نباش. باورم نمیشه تو چادر داری اینجا تو بالا کوه و اینا بودیم تو دشت بودیم پشه نداشت. اینجا چقدر پشه داره اینقدر پشهاش. مثلا برام پشه مهم نیست. یه دونه پامو زده دیشب دارم فقط میخارونمش. امروز روز چندم؟ خواستم بگم پنجم. نزا باید سکته بزنم. خواستم بگم پنجم. امروز روز نهمه. ببین نمیگذره ولی به نظر من خیلی زود گذشت. امروز در کل خیلی زود گذشت. در بقیه روزا آره امروز نمیگذره. نه بقیه روزا مثل الان میگشتیم دنبال پناهگاه رو میزدیم خسته میخوابیدیم. دهنمون سرویس بود. ولی امروز چون که یه جا ساکنیم نمیگذره ولی بدنمون خیلی استراحت کرد. بعد منتظر فرداییم میدونی؟ انتظار خیلی بده. چه حسی داری روز نهمه؟ دوست دارم تموم شه. حس خیلی خوبی دارم ولی آره. وای باورم نمیشه 9 روز از روز اول تا سوم یه ذره سختمون بود بعد عادت کردیم به شرایط. بابا هر شب یه چیز متفاوت میومد برامون. ولی عادت کردیم خدایش. آره. روز اول دوم سخت بود ولی سوم به بعد خیلی دیگه عادت کردیم. چندم بود داشتم از سرما میبردم فکر کنم شب اول بود. اول و ششم به احتمال زیاد فکر کنم. شب اول بعد ببین واقعا داشتم همون روز اول گفتم خدای من چرا شرکت کردم. ولی نه یه شب گذشت بعد دیگه پوسکلوف شدیم. الان اگه اینجا 10 روز اینجا پناهگاه داشتیم از قبل چوب می‌آوردیم داخل چوبا خشک می‌شدن خیس نمی‌شدن آذوقه جمع می‌کردیم. آقا بعدش اینه که هر روز داره بارون میاد یعنی هیچ روزی نیست که بازم میتونستیم آتیش روشن کنیم مشکلی نداشت هیچ مشکلی نداشت. ولی خب تنها بدی ما الان اینه که ما دیروز اومدیم اینجا فردام داریم میریم. ببین همینم بچا تو کیفم بوده ولی همینا هم زیاد خشک نیستن یعنی تا تر نمیسوزن اینا هم ترن کیفم خیس شد دیگه. کاش میشد همینجا آتیش داشته باشیم. پیکنیک گازی. وای میگم یه پیکنیک گازی کم داشتیم اینجا تو این چالش. وای چقدر دلم غذا خواستن. منم میدونه از این سیخای مرغا سینه مرغ داشته باشی مرینت شده اینجوری بچرخونی جون پیکنیک گازی هم داشته باشی. الان بیاد چشامون رو ببندیم تا 3 میشمارم اسم یه غذا بگو. خب 1 2 3 زرش پلو با مرغ. زرش پلو با مرغ بهترین غذا. از وقتی اومدیم میگه زرش پلو با مرغ. عاشقشم. آخه یه ذره متفاوت باش. خانمم یه جوری درست میکنه خط خوشمزه است. چرا واقعا داریم تو چادر آتیش درست کنیم؟ برای منم سواله. آقا الان که روز نهمه دیگه روز آخره بیا به هم تیمی بودنمون نمره بدیم. وایسا جلو دور صفر بشینم به تیم میت. آره بعد تا 3 میشمارم بعد یه عدد بعد بگیم سریع. اوکی بگو. وایسا بشمار دیگه. واسه خودم فکر کنم. اوکی برو. 1 از 1 تا 10. اوکی 2 3 8. خیلی میدونی چرا؟ آقا واسه میخوام بهت بگم چرا. سال دیگه برو توی تیم دیگه. وایسا میدونی چرا؟ من یه خانم. بابا واسه میدونی چرا؟ آقا یه جا بهش میگم بابا اینجا خوب نیست برای پناهگاه. بعد همون شب به من گفت بچه اینجا باد نمیاد اصلا خیلی جای خفنیه. اون موقع باد نمیاد. یه ساعت خب به من چه وقتی گفتم اینجا شبا باد اینجوری که بچه اینجا اصلا باد نمیاد تا صبح باد نمیاد. ببین بچه ها توقع فیفی میدونی چیه؟ همون شب باد زد چادر فرداشم دوشک باد برد. آخه توقع میدونید بچه ها توقع تو میدونی چیه؟ توقع تو اینه که یه سنگ پیدا کنیم از 3 طرف بسته باشه طرفی هم که بازه ما چادر بنزیم باد نیاد. توقع من میدونی اینه که عجله نکنیم. شب دوم یاد رفت شب شد چادر زدیم. اون شب دوم ببین بعضی وقتا خب شب سوم چی؟ شب سوم کجا چادر زدیم؟ نه شب سوم خوب بود ولی همون
ببین مشکل اینه که الان همون جایی بود که ما چادر زدیم و اینجوری بود، بعد شب باد اومد باد برد چادر رو. مگه مسیر بعدش رو نرفتیم روز بعد بهت گفتم دیدی ما 2-3 ساعت رفتیم پناهگاه نبود، جا برای پناهگاه نبود. من خیلی معذرت نه خب نه یادت میاد، نه خدایش یادت میاد. پوینت بیشتر تنها شبی که به نظرم مثلا میتونستیم پناهگاه رو نزنیم همون شبی بود که بارون اومد بدجور. خیلی باحاله. داشتیم میومدیم بعد وایسو داشتیم میومدیم بعد مثلا جایی که اختلاف نظر داریم خب بعد انقدر خسته و گرسنه یعنی هیچ حرفی نمیزنیم، مثلا نظر من یه چیز دیگه است، نظر من یه چیز دیگه، دوتا هم اونجور ساکت میشیم و مثلا 10 دقیقه هر کی تو مود خودشه بعد میگیم خب این کار بعد فکر کنیم. نه ببین تنها جایی که بعد پناهگاه زدیم گفتم ولی الان منطقی داشتی میگفتی به تنها جایی که نه دیگه دیر شد ولی دیگه دیر شد. یه چیز بهت بگم، تنها جایی که پناهگاه بعدی زدیم همون شب بود که بارون خیلی شدید اومد. خب اونو اگه ادامه میدادیم جلوترش میخوردیم به جنگل، ولی ما که نمیدونستیم بارون به این حد شدیدی قرار بیاد. یعنی اگه بارون نمیومد خب یه ذره باد بود که اصلا پناهگاهمون نمیبود. من خیلی حسم گرفته بود اون روز. نه دیگه من بابا من آدم صادقیم، بعد مثلا من الان بهت بگم 20 میدم خب ولی مثلا بهت نگم تو خوشحال میشی؟ نه دیگه خب منم یه سری جا رو نرو تو رفتم دیگه، باید اونا رو هم بگی. صادق باش. نه فکر نکن. چرا؟ من تو فاز خودم بودم. خب بچه امروز روز 9. هولی شت، باورم نمیشه روز 9 من فرا رسید. منم دارم یخ میزنم، کفشم تو پام نیست، شلوارم هنوز یه ذره خیسه، فیفی هم که اصلا کل زندگیش از روز اول خیسه، یعنی فکر کنم بعد این چالش هم تا چند هفته خیس باشه. امیدوارم که فردا تیم بتا رو ببینیم و آفتابم داره کم کم غروب میکنه ولی ما نمیتونیم ببینیمش به خاطر این کوههایی که دارید میبینید. و یه نکته دیگه، یه کوه اونجا سمت چپ هست که امروز من دیدم، امروز اون خالی بود ولی الان پر از برف. آفرین، بالا این کوه هم پر از برفه. دقیقاً این کوه، ولی خب این خالی بود. خب فیفی آماده ای؟ یس. بچه‌ها به فکرتونیم؟ Let's go. یس. شاید هم نه یادشون رفته، ما هم 2 شب یادمون رفت. 2 شب یادمون نرفت. بچه‌ها واقعا شرایطمون ثابت شده است. به جز اون 2 شبه. آقا امیدوارم هر جا که هستن حالشون خوب باشن. ما واقعا تو این 10 روز اصلا از حال هم دیگه خبر نداشتیم و از ته قلب دوست دارم که سالم باشن، اتفاقی براشون نیفتاده باشه، پاشون پیچ نرفته باشه، چه میدونم از گشنگی یه جا نیفتاده باشن و به برف نخورده باشن. چون که الان از ما از اون کوه اومدیم دیگه. الان تایم برفه، الان کوهایی که ما از اون ور اومدیم همه رو ببینید روشون برفه و امیدوارم که حالشون خوب باشه. شب آخره، بزن خدش. آخ انرژی ندارم ولی دستات نشکن. عرصه من بزنم چک. بچه ولی شب آخره، 9 روز تونستیم دووم بیاریم. هولی شت، چه شبای خوبی داشتیم، چه شبای بد، چه روزای خوب، چه روزای بد، ولی از پسش بر اومدیم. شب 9 فقط 1 روز مونده، کمتر از 24 ساعت این چالش تموم. آقا بالاخره شب 9 میخوایم بخوابیم، الان دیگه وقت خوابه. بعد مهران که بیچاره فکر کنم خوابیده، کیسه خوابش خیسه کیسه خواب منم یه ذره خیسه ولی مال اون خیلی خیسه، با کاپشن رفت داخل. بعد این که دوشک زیرشم، دوشک فکر کنم دیشب یا حالا فکر کنم خراب شده، بعد باد نگه نمیداره، کلا هم خیسه هم خرابه، رو زمین خوابیده. بعد دوتامون داریم یخ میزنیم، امشب خیلی سرد. بیداری مهران؟ بیداری؟ آره. سرده هنوز؟ آره. خوش نشدی؟ چی؟ خشک نشدی؟ نه میشم تو صبح. آقای شب آخر هر جور باشه تحمل میکنم. منم سردمه ولی کاری جز تحمل نمیتونیم بکنیم. چی؟ یا منم سردمه کاری جز تحمل نمیتونیم بکنیم. آره دیگه بچه ها، ما باید کلاه منم خیسه، موهام خیسه، اصلا یه وضعیت بدی داریم. نه الان دیگه باید بریم بخوابیم، من خیلی خستم. بعد فردا میبینیمتون دیگه. شبتون بخیر، بای بای. بچه‌ها هیچی پیدا نیست ولی شب شده، ولی دوباره امشبم بارون گرفته، بارون شدید. بعد بیدار شدم نگرانم که بارون نیاد زیرمون. حالا من دوشک دارم، نگم دوشکم نداره، یخ میزنه. بعد یه باد سردم داره میاد، هیچی هم پیدا نیست برجام دیگه بگم. بس صدا بارون رو میشنوی؟
مهران خشک زیره. نمیدونم الان خشک بود ولی کیسه خواب میذاره خیسه دارم میلرزم گرم میشه ولی میخوای دوشک من این وری اندازیم؟ نه تو بخواب راحت کنم نه بابا بارون چرا دوباره گرفت در بسته است. سخابتو ببرم محکم سرد نششه اینجوری عذاب وجدان دارم. نه اوکی هم نه اصلا سردم نیست عجب شانسی داریم ما. چند ساعت دیگه همیشه تمامه هی داره بیشتر میشه. یه ذره پیش نم میومد الان دیگه ما از اینا بدترش هم گذراندیم چیزی خواستی بیدارم کن. یه دست شروع کباب شاید برگشتیم چرا کباب بکنیم.